سلام، بخیر بین با کورسی Adobe Premiere Pro. برنامه Adobe Premiere Pro پروفشنال ترین برنامه لبوری ویدیو ادیتینگ. هر وها دتوانید آدیو ادیتینگش به انجام ده و تا دستکاری کردن ده. لام کورسلا فیرخواست آشنای تمامی برنامه Adobe Premiere Pro ده. فیرخواست فیری آماده بی چون ویدیو یک بو سوشیال میدیا آماده بکنید. هر وها فیرخواست فیری آماده بی چون ویدیو یک آماده بکنید بو آهنگ کنید بو گوستنواد. هر وها چونیتی دستکاری کردنی رنگ و تا کلر کورکشن لگل چندین فیرکاری تر که هم کورسه اگدید الى 6 دوانه. من عقیب دانشجوی شهر دوهوکم. از بین زیادتر ل 8 سال لبوری ویدیو ادیتینگ هر وها گرافیک موشن دیزاینر.